سخن باز می شود. این گونه بی مبالغه آغاز می شود. حرفی که گفتنیست نباید نهان کنی، باید که گفته های دلت را عیان کنی. جانا بپرس آنچه که خواهی برای خود، پنهان مکن ز خاطر ما ماجرای خود. درود به شما دوستان عزیز ارجمند، امیدوارم که حالتون خوب باشه و روز بسیار خوبی رو سپری کردید. نشستید پای برنامه علامت سوال و قرار هست که 90 دقیقه مفید و پربرکت رو با هم داشته باشیم. قبل از هر چیز تسلیت میگم به تک تک در واقع هموطنان عزیز به خاطر سانحه‌ای که اتفاق افتاد اخیراً و در واقع کشتی نفکش سانچی غرق شد و چند تن از هموطنان عزیزمون رو از دست دادیم، همچنین دو تن از در واقع دوستان بنگلادشی رو اگر اشتباه نکنم، و بسیار متاثر هستیم. امیدوار هستیم که اول از هر چیز آرامش خداوند بر تک تک خانواده های این عزیزان باشه، تسلی خداوند بر قلب هاشون باشه، و باز هم دعا میکنیم که دیگه از این خبرها نشنویم و دعا میکنیم که امسال سالی باشه که از این به بعدش پر از خبرهای خوش، سلامتی، پر از شادی و برکت برای همه باشه، در همه جای دنیا. فرق نمی کنه که فقط در کشورمون باشه، بلکه برای تمام عزیزانی که واقعا در جنگ ها هستن، در مشکلات حالا فرق نمی کنه فرهنگی، اجتماعی، خانوادگی، و خلاصه این که آرامش خداوند بر تک تک افراد باشه. دوستان عزیز، خوشحال میشیم که در 90 دقیقه آینده با ما همراه باشید. همونطور که میدونید برنامه به صورت پخش زنده است و شما عزیزان میتونید با ما در تماس باشید. از طریق تلفن‌های برنامه میتونید تماس تلفنی داشته باشید. دوستان عزیزی که ساکن ایران هستید با شماره تلفنی که با پیش شماره 021 شروع میشه میتونید با استودیو در تماس باشید و سوالاتتون رو مطرح کنید. من همین شماره رو برای شما عزیزان میخونم: 021-828-02753. و برای دوستان عزیزی که ساکن خارج از ایران هستید میتونید با شماره تلفن 2044-207-86-98-32 به استودیو وصل بشید و سوالاتتون رو مطرح کنید. برای دوستان عزیزی که دارای تلفن هوشمند هستید، از طریق اپلیکیشن های تلگرام، واتساپ و همچنین وایبر با شماره تلفن 2044-786-616-46-81 میتونید پیامک هاتون رو بفرستید، پیغام های صوتیتون رو بفرستید و همچنین درخواست های دعاتون رو. فراموش نکنید از طریق فیسبوک علامت سوال میتونید برنامه رو به صورت پخش زنده تماشا کنید. از طریق فیسبوک سستن پاس و همچنین بر روی هاتبرد، ماهواره هاتبرد و همچنین یاست میتونید برنامه ها رو در واقع به صورت پخش زنده تماشا کنید. دوستان عزیز، خوشحال میشیم که تا چند لحظه دیگه با ما همراه باشید با مهمان عزیزمون در استودیو. بله عزیزان، جای یادآوری داره که در نیم ساعت اول برنامه در ارتباط با موضوعی که انتخاب شده صحبت می‌کنیم و در این نیم ساعت تلفنی جواب داده نمیشه، اما پیام‌های شما عزیزان رو می‌گیریم و بعد از نیم ساعت میتونید سوالاتتون رو به صورت تلفنی هم بپرسید، به استودیو وصل بشید و همچنین اگر سوال متفرقه‌ای هم دارید میتونید همچنان با ما در تماس باشید. مهمان عزیز ما هم امشب برادر ادوارد عزیز هستن. خیلی خوش آمد میگم برادر ادوارد. خیلی ممنون، لطف دارید شما. ما در سال جدید در خدمت شما نبودیم. سال نوتون مبارک باشه. افتخاره برای من، سال نو شما هم مبارک باشه. بله، باشد که سال جدید واقعا سال مبارک باشه، مخصوصا برای هموطنان عزیز ما ایرانی و همینطور که شما هم
فرمودید ما در غم عزیزان از دست رفته ما شریک هستیم، چه اونهایی که در این اعتراض ها جانشون رو دادن، چه اونهایی که در این کشتی جانشون رو دادند. واقعا جدن از خدا میخواییم که رحمت جدید خودش رو امسال به طور خاص برای کشور عزیز ما ایران و ایرانی ها در همه جای دنیا ظاهر کنه، البته برای همه ملل، ولی به طور خاص برای ایرانی ها که در این روزها بیشتر احتیاج دارن. بله واقعا همونطور که شما گفتید، من فکر می‌کنم امسال از اون سالاییه که واقعا باید دست به دار روی زانوهامون باشیم. بله. برای ایران. بله واقعا همین کارو خواهیم کرد. بله منم یادآوری کنم که دوستان عزیز میتونن درخواست های دعاشون رو بفرستن تا در آخر برنامه برای شما عزیزان در دعا باشیم، در رابطه با هر موضوعی که هست برای خودتون، دوستانتون، برای کشورمون میتونید درخواست های دعاتون رو بفرستید تا با هم دعا کنیم برای هم دیگه. بعد ادوارد سال گذشته که خیلی وقت پیش نیست، فکر میکنم 3 جلسه اگه اشتباه نکنم. بله. در رابطه با یه موضوع خیلی مهم صحبت کردیم و به خاطر مهم بودن موضوع در واقع ادامه دار بود. هرچند که در این سری جدید برنامه‌ها ما خیلی برنامه‌های دنباله دار رو نداریم، ولی خب این موضوعی بود که خیلی گسترده و وسیع بود و گفتیم که خب تا اونجایی که میشه براش وقت بگذاریم. در رابطه با راه‌های تشخیص و هدایت روح القدس صحبت کردیم و این و همچنین هدایت الهی، چون خب همیشه جز سوالات هست که واقعا من نمیدونم که چجوری باید بفهمم اراده خداوند در زندگی من چی هست. نمیخوایم حالا راجع به اون موضوع صحبت کنیم چون 3 جلسه صحبت کردیم، اما امروز شما در واقع تصمیم گرفتید که این موضوع رو حالا در واقع یه قسمت دیگرش رو مورد بررسی قرار بدیم و شرایط درک اراده خدا چیه. این که خدا با چه کسانی صحبت میکنه، درسته؟ بله. و من فکر میکنم بهتر هست که از خودتون بیشتر بشنویم. بله خیلی ممنون. از خود راه های فهمیدن اراده خدا که ما در اون 13 تستی که داشتیم که از اونان میتونن به وبسایت مراجعه کنند مال ست سبن و اونجا اگه یادشون رفته دوباره بیاد بیارن و خودشونو با اون 13 تست تفتیش کنن و خیلی کمک خواهد کرد در مورد اینکه راه های فهمیدن اراده خدا رو بدونن. ولی از اون مهمتر اینه که ما اگر راه ها رو هم بلد باشیم ولی شرایط لازم رو برای فهمیدن اراده خدا نداشته باشیم باز بیفایده است. فقط یه سری اطلاعات داریم، دانش داریم در مورد اراده خدا، ولی راه ها بسته است که بتونیم دسترسی پیدا کنیم به آنچه که خدا برای ما میخواد. پس خدا واقعا با چه کسانی صحبت میکنه و چه کسانی را هدایت میکنه؟ طبیعیه با راه‌های مختلف هدایت میکنه، ولی چه کسانی را؟ اولین شرط که ما در کتاب مقدس میبینیم قلب مطیع و فرمان برداره و درست نقطه مقابلش هم ما سرکشی و لجاجت را میبینیم یا روی نافرمانی که اونم مانع فهمیدن اراده خداست. یعنی هر دو رو من میگم که بدونید که یکی شرط یکیش مانع است. خب در مورد شرطش، قسمت مثبتش ما در کتاب مقدس میبینیم که همه کسانی که روح مطیع و فروتنی داشتند خدا با اونها صحبت کرده، چون خدا میشناسه که چه کسی اطاعت میکنه چه کسی اطاعت نمیکنه. اگه من بدونم به بچم، به نوام یه چیزی را بگم، خواهشی ازش بکنم و اون گوش نمیده، بی‌اعتنا خواهد بود، ترجیح میدم که چیزی را ازش نخوام که نه اعصاب من خرد بشه و نه گناه اون زیاد بشه، سرکشی اون بیشتر بشه. و خدا اگه بدونه که ما واقعا قلب مطیع داریم با ما صحبت میکنه. ولی بسیاری از وقتا خدا میدونه که ما دنبال راه‌های خودمونیم، هرچند با ما هم صحبت بکنه ولی ما گوش نخواهیم داد. ما میگیم خداوند و ارادت را به من نشون بده، هرچی تو بگی همونه، ولی شاید ته قلبمون خلاف اونو انجام میدیم. برای همینه که در مزمور 32 آیه 9 وقتی در مورد هدایت خدا صحبت میکنه میگه مثل اسب و قاطر بی فهم مباشید.
که آنها را برای بستن میبرن، یعنی برای بستن لگام. حالا با وجود اینکه اسب و قاطر حیوانات مفید و نجیبی هستن، ولی اونا هم یه نقطه ضعف خیلی مشترکی دارن و هر دو در قسمت لجوج بودن و سرکش بودن وقتی پاش بیفته خیلی حیوانات مخصوصی هن. اسبا وقتی این حالت بهشون دست میده نمیشه اینا رو نگه داشت، یعنی هرچه صاحبش هم میخواد اینا رو متوقف کنه رای خودشون میره، یعنی وای نمیسته. قاطر برعکسشه، قاطر را نمیشه تکون داد. اگه تصمیم بگیره که وایسته وای میسته، نشسته باشه تهدیدش کنید، شلاقش بزنی، فشار بیاری بهش، تشویقش کنی، کار خودشو میکنه، جم نمیخوره. و کلام خدا میگه شما مثل اسب و قاطر مباشید که اینطوری لجاجت نشون بدید نسبت به فهمیدن اراده خدا. چون خیلی از وقتا ما حتی غیر مستقیم با خدا میجنگیم وقتی دنبال راههای خودمون میریم، یعنی نمیخوایم گوش بدیم. و در مزمور 25 آیه 10 میگه خداوند به همه آنانی که شهادات و فرایض او را نگاه میدارند راههای خودش را آشکار میکنه. پس این خیلی مشخصه که روح القدس جایی که سرکشی وجود داره، نااطاعتی وجود داره، نمیتونه عمل کنه، چون روح خدا به مطیعان داده میشه. پس این خیلی اصل مهمیه که من میخوام به همه کسانی که میخوان اراده خدا را بفهمند تشویق کنم که گوش شنوا داشته باشن. مسیح خداوندم به 7 کلیسای مکاشفه به همشون این عبارت را تأکید میکنه، هر که گوش دارد بشنود که روح به کلیساها چه میگوید. این اولین اصل مهمه. بعد ادوار در رابطه با موضوعاتی که معمولا صحبت میکنین برای من خب خیلی قابل لمسه، چون معمولا هم از خودم مثال دیدید میارم، چون خیلی قشنگ تجربهش کردم و دقیقا این اتفاق برای من افتاده. یعنی زمانایی بوده که حالا به قولن شاید مثلا بارها و بارها گفتی خدایا خودم رو تسلیم میکنم به تو، خدایا میخوام تو راههای خودتو در زندگی من بری و یا اینکه کنترل زندگی منو در دستانت بگیری، ولی گوش شنوایی شاید نبوده یا خواستی همچنان راه خودت رو پیش بری. ولی خیلی جالب هست که دقیقا اون زمانی که واقعا تصمیم گرفته میشه اصلا یک چیزایی رو تو میفهمی و خدا چیزایی رو به تو میگه و راههایی رو برای تو باز میکنه که شاید واقعا تا اون لحظه جلوی چشمت بوده و تو نمیدیدی، و این خیلی قضیه جالبی هست. ولی حالا شاید سوال این باشه که آیا خدا قبلش یعنی صحبت نمیکنه، حرف نمیزنه، حالا همونطور که خودتون گفتین، یا اینکه نه حرف میزنه و ما نمیشنویم؟ خدا همیشه صحبت میکنه. الان اگه کسی سر کوچه صحبت کنه من نمیشنوم، برای اینکه ازش دورم، فاصله دارم. و یا اگه پنبه بذارم تو گوشم شما هم صحبت کنید باز نمیشنوم، چون بعد یه چیزی رو از گوشم در بیارم. این ماییم که نمیشنویم، نمیتونیم بشنویم. خدا سخن میگه ولی ما چون سرکشی داریم، نااطاعتی داریم، صدای خدا رو نمیتونیم بشنویم، بعد میذاریم به عهده خدا. اگر ما از لجاجت دست برداریم، مخصوصا در رابطه با خدا، حتی در مورد خانواده هم که ما یه بحث دیگه ای داریم تو سطح من در مورد خانواده مسیحی، در مورد اونم که من صحبت میکنم متوجه شدم که بزرگترین مشکل در روابط زن و شوهر هم که نمیشنوند صدای همدیگر رو به خاطر قد بودنشونه. میگن یه زن و شوهری تو قطار با هم مسافرت میکردن، بینشون بحث پیش اومد که گندم رو با چی درو میکنن. مرده گفت با داس، زنه گفت با قیچی. مرده گفت داس، زنه گفت قیچی. داس قیچی، حرف بالا گرفت و فوش و فحاشی و خلاصه کتک زدن همدیگر رو سر این مسئله که هر دو رو حرف خودشون ایستاده بودن. آخر سر مرده اینقدر عصبانی شد که زنشو بغل کرد، از پنجره قطار انداخت تو رودخونه. گفت تا تو باشی دیگه نگی قیچی، داس.
زنم در حالی که دو سه بار رفت زیر آب، آخرین بار که رفت و دیگه بیرون نیامد، انگشت آورد بیرون، قیچی نشون داد، قیچی، یعنی دم مرگم، مرف حرف من باید باشه، اونم که رو حرف خودش وایستاده بود. واقعا هم اگه خوب نگاه کنیم ببینیم اکثر مشکلات از همین قد بودن و لجوج بودنه که هر کی میخواد رو حرف خودش بیسته. حالا ما لااقل با خدا نجنگیم، اگه با انسان هم گاهی وقتا قد بازی در میاریم، خداوند به پولس گفت تو را بر میخا لگد زدن دشواره، با من نجنگ چون به ضرر خودت تموم میشه، انگار داری به میخ لگد میزنی، خب این پای تو زخمی میشه، چیزی از خدا کم نمیشه ولی ما صدمه میخوریم. پس این مسئله اطاعت رو در خودمون تقویت کن. نکته دوم که خیلی مربوط هم هست به نکته اول، شرط دوم صداقت و بی‌ریاییه. وقتی ما صمیمانه و با نهایت بی‌ریایی صادق هستیم در فهمیدن اراده خدا، یعنی خلوص داریم. عیسی مسیح در یوحنا 7:17 گفت اگه کسی بخواد اراده خدا را به جا بیاره او خواهد دانست که من از خودم سخن میگم یا از پدر. اگه کسی بخواد، این مسئله خیلی مهمه، یعنی صمیمی باشه در خواستش و درست برعکسش ریاکاریه، عدم خلوص نیت. اونی که یعقوب در باب 4:3 میگه شما ندارید چون نمیخواهید، میخواهید نمییابید چون به نیت بد سوال میکنید، یعنی انگیزتون درست نیست. مثلا ما در کتاب ارمیا باب 42 نمونه ای داریم از قوم بنی اسرائیل که رفتن پیش ارمیا گفتن که ما اینطور فکر میکنیم که بودن ما در سرزمین بابل خیلی مشکل ایجاد خواهد کرد، ولی ما خواسته اراده، طالب اراده خدا هستیم، شما برو برای ما دعا کن، پیغام بگیر، هرچی خدا گفت خوب یا بد ما گوش میدیم. ارمیا هم باورش شد که اینا واقعا گوششون بدهکار نبوت خودشونه، رفت و پیغامو از خدا آورد و گفت خدا میگه به سرزمین مصر بر نگردی، چون تصمیم داشتن برگردن به سرزمین مصر، فکر میکردن اونجا پناهگاه بهتریه، اگه برید اونجا وبا میاد، قحطی میاد، شمشیر میاد، بلاها سرتون میاد، اینجا خدا میگه من شما را حفظ میکنم. ولی چون اونا این تصمیم رو گرفته بودن خیلی ناراحت شدن، ارمیا را گرفتن، فوش دادن، انداختن زندان، کتکش دادن که تو چرا چیزی را نمیگی که موافق میل ما باشه. خب شما اگه واقعا میخواهید اراده خدا رو به جا بیارید، چرا خالص نیستید؟ چرا ریاکاری میکنید؟ چیز دیگه میگید، عملا چیز دیگه انجام میدید. یک شخص چینی بود، مسیحی نبود، مذهب دیگه ای داشت، چین هم مذاهب مختلف داره، ایشون میخواد بدون خدای خودش در سفری که میره چجور راه هدایت میکنه، یه عصایی در دستش داشت سر یه میدانی که 7-8 تا راه داشت، از این میدانهای بزرگ تو انگلیس هم داریم که چند تا راه زیاد دارن، میخواد بدون از کدوم از این راه ها بره به خیریتشه، صلاحش کدومه. خلاصه به سبک خودش دعا میکرد و اون عصا رو مینداخت بالا، بعد دوباره ناراحت میشد، عصا رو بر میداشت، باز یه وردایی میخوند، باز مینداخت بالا. یه چند بار که این کارو کرد، اون کسی که تماشاش میکرد رفت پیشش گفت ببخشید ممکنه من از شما بپرسم منظور چی از این دعاهات و کاری که؟ گفت من میخوام مسافرت برم، نمیدونم کدومش خیره، این عصا رو میندازم سر عصا، از هر کدوم طرف بیاد میفهمم اون راه راه خیریه. گفت خب چند بار باید بکنی تا بفهمی؟ گفت قاعدش یه باره. گفت ولی شما الان چند باره دارید میکنید ولی هنوز به نتیجه نرسیدید؟ گفت اگه شده 100 بارم لازم باشه میکنم تا سر عصا برگرده به همون راهی که من تصمیم گرفتم برم. خب گفت برو آقا جان برو. گفت نه، باید سر عصا برگرده. ببینید ما خودمون رو داریم فریب میدیم گاهی وقتا، وجدان خودمون رو میخواییم راضی کنیم به شکلی که من میخوام اراده خدا رو به جا بیارم، دنبال عذر و بهانه ایم، دنبال توجیه هستیم که یه جوری بقبولانیم به خودمون، یه مریدی پیدا کنیم که ما رو تایید کنه، یه تفسیری از کلام خدا از خودمون در بیاریم، یه نبوتی یه نفر دروغکی بکنه که ما آروم بشیم، خوابی ببینیم،
امثال اینها. در حالی که اگه خالص نباشیم، صمیمی و بی‌ریا نباشیم، خدا اراده نیکوی خودش را بر ما آشکار نخواهد و ما نمیفهمیم، گیج و منگ هم خواهیم بود. پس اگه واقعا خدا بدون ما جدن بی‌ریا هستیم، با ما صحبت میکنه، چون ما میتونیم یعنی صداشو تشخیص بدیم، اون صحبت میکنه، ولی ما میتونیم تشخیص بدیم. ولی مانعی که وجود داره که نمیتونیم تشخیص بدیم اینه که ما تصمیم گرفتیم دنبال راه خودمون بریم. اینه که خیلی مسئله بزرگی ایجاد میکنه. 100% موافقم با صحبتتون. 100% یعنی قشنگ میدونم چی دارید میگید. مطمئن هستم که بیننده های ما هم دقیقا متوجه میشن و بالاخره هر کسی تجربی داشته یا افرادی بوده که ممکن هست که این موقعیت ها رو طی کردن و باشون آشنایی دارن. اما یه ساعت کوتاه داشته باشیم برگردیم ادامه صحبتمون رو خواهیم داشت. فردداری مدر هویت ما در مسجد فردداری آیا موضوع خاصی هست که بخواین راجبش بیشتر بدونین؟ هر موضوعی باشه، فرقی نمی‌کنه. فقط به ما پیشنهاد بدین تا در نیم ساعت اول برنامه در موردش بحث کنیم. بله عزیزان، بحثمون خیلی داغ شده در رابطه با شرایطی که ما باید داشته باشیم که خدا با همون صحبت بکنه و بعد ادوارد عزیز تا الان دو مورد رو در واقع بهش پرداختن، قلب مطیع و فرمان بردار و در عوض سرکشی و لجاجت رو کنار گذاشتن و همچنین صداقت داشتن در ارتباط با اراده خدا و درک کردن. خب بعد ادوار نمیخوام وقت رو بگیرم، خواهش ادامه میکنم. بدین لطفا. عرض کنم درک اختصاصی برنامه و نقشه خدا برای زندگی شخصی خودمون و مقایسه نکردن زندگی شخصیمون با برنامه ها و نقشه های دیگران، چون این بین ما ایرانی ها خیلی مرسومه که خیلی به همدیگه نگاه میکنیم و با همدیگه خیلی کار داریم اصلا. و همون خودش یه مانعیه برای فهمیدن اراده خدا. خدا برای زندگی هر کدوم از ما، برای خدمت و دعوت هر کدوم از ما، یه برنامه و نقشه خاصی داره که وقتی ما میخواییم این برنامه و نقشه رو با زندگی دیگران مقایسه کنیم، هدف اصلی رو گم میکنیم، از مسیر صحیح منحرف میشیم و به جای توجه به پدر آسمانی و صدای او، دائم هوشمون و حواسمون این بر اون بره. مثلا فرض کنید برای نمونه، چرا فلانی ازدواج کرده من هنوز نکردم؟ مثلا حالا که اون ازدواج کرد من هم باید بکنم، بعد این اون باید ازدواج کنم و مثل اون باید یکی رو پیدا کنم. شاید نقشه خدا برای من این چیز دیگه است. چرا اون خانهش یا ماشینش از من شیک تره و یه حرص و جوش بخورم و از راه های غلط سعی کنم که من به جایی برسم که من از اون جلو بزنم؟ یا اون خونه داره من ندارم هنوز، اون با همسرش رفته مسافرت مثلا جزایر هوایی ولی من مثلا علی آبادم نرفتم. این چجور انصافیه؟ و من همش حرص میخورم. چرا اون یکی داره موعظه میکنه یا خدمت میکنه من هنوز نشستم رو صندلی؟ چرا اون سالمه من مریضم؟ چرا اون یکی طلاق گرفته این نعمت هنوز نصیب من نشده؟ طلاق گرفتن بعضی ها بله دیگه به هم دیگه نگاه میکنم طلاق گرفت کنم، خب منم طلاق میگیرم، از این عقب نیفتم. اصلا اون طلاق گیرنده ها همیشه هم دیگه رو پیدا میکنن و تشویق میکنن اونایی رو هم که طلاق نگرفتن بگیرن که دستشون بیشتر بشه. چرا اون یکی همسرش ایمانداره مال من بیمانه؟ چرا اون بچهش اینجوری در اومده مال من اینجور دیگه در اومده؟ و همینطور اگه بخوایم اینا رو بریم جلو فراوانه. این نوع مقایسه ها ما رو فلج میکنه، ما رو تیره و تار میکنه فکرمونو و ما رو به حسادت میکشونه، چون همش داریم مقایسه میکنیم و ضمن ما رو از برنامه و نقشه‌ای که خدا برای ما داره دور میکنه، یعنی سرگردانمون میکنه، مایوسمون میکنه و رابطه ما رو با دیگران هم تلخ میکنه و از همه بدتر در رابطه با خدا ما نسبت به بی‌عدالتیش و محبتش و
نسبت به عدالت و محبت و نیکویی خدا در شک میفتیم. خدای چرا برای من تو اینو نمیخوایی که واسه دوستم خواستی؟ در حالی که هستم برنامه های خدا کاملا برای هر کدوم از ما متفاوت. مثلا تو کتاب مقدس میبینیم برنامه‌ای که خدا برای یشعیا داشت برای ارمیا نداشت. اون نقشه‌ای که برای حزقیال داشت با پیغمبران دیگه خیلی متفاوت بود. زندگی خانوادگی هوشه را هیچ کدوم از پیغمبران نداشت. اون خار در جسم پولس رسول یه چیز منحصر به فرد بود. و ما باید واقعا بدونیم، در کتاب مقدس میبینیم، برای مثال میگم، از این مثال ها زیاده ولی وقت نیست که من همه را بگم. عیسی مسیح به پتروس گفت که تو دنبال من بیا، بعدش هم گفت که بعد اینکه دنبال من بیایی در آینده شهید خواهی شد. گفت دست و پای تو را میبندند و میبرند جایی که نمیخوایی بری، و اشاره کرد که به چه قسمی باید شهید بشه. بعد پتروس و یوحنا معمولا با هم بودن. پتروس حالا فهمید که برنامه خدا برای او چیه. گفت تکلیف این یوحنا چی میشه؟ آخر عاقبت اون چی میشه؟ مسیح گفت به تو چه مربوطه؟ گفت یعنی تو میخوای بگی که یوحنا زنده میمونه تا تو برگردی؟ ما میمیریم، خون ما ریخته میشه، ولی این چی؟ این چرا خونش ریخته نشه؟ به عبارت دیگه اینو میخواست بگه. بعد مسیح نگفت بهش که من برای یوحنا چه برنامه دارم. گفت گیریم که من میخوام یوحنا زنده بمونه تا من برگردم. اصلا نمیره هیچ وقت، تو میمیری، ولی ایشون برنامه دیگه ای برای او دارم. و اتفاقا یوحنا تنها شاگردی بود بین 12 تا که شهید نشد، در جزیره پتموس تبعید شد و همونجا هم مرد و مکاشفه را نوشت. منظور برنامه‌های خدا برای هر کس متفاوته با دیگری. وقتی ما اینو میفهمیم دیگه اینقدر حرص نمیخوریم. میفهمیم که اراده خدا برای ما نیکوه، اون چیزی که خدا برای من میخواد من در همون جا بیستم و تو همون دعوت قرار بگیرم، در همون خدمت قرار بگیرم. هیچ وقتم نخوام یکی دیگه بشم، من خودم باشم و بگم خدایا تو برای شخص من چه برنامه‌ای داری و چه نقشه‌ای داری. چون این مسابقه گذاشتن و کورس گذاشتن با دیگران و هی دائم از این و از اون الهام گرفتن ما رو از هدایت خدا دور میکنه. مثل داوود این دعا را بکنیم: خداوندا طریقای خودت را به من بیاموز، راهایی که برای من داری به من آشکار کن و مرا تعلیم بده تا موافق اراده تو عمل نمایم. این راه سومش. آمین. نم جزه واقعا موضوعات خیلی خیلی مهم بود. بله. و همونطور که گفتید حتی ممکن هست واقعا توی زندگی ایمانداری ما هم، توی کلیسا هم حتی این اتفاق بیفته. فرضاً میبینیم که یه نفر همراه با ما اومده کلیسا، یا حتی دیرتر. بله. ممکنه، ولی بله. حالا اون توی یه سری جاها داره الان خدمت میکنه. بله. و بگید که خب چرا من که مثلا زودتر اومدم، یا چرا من که همزمان اومدم من نتونستم. بله. یا نکردم. اینا میتونه چیز باشه. بله. و دقیقا اون مقایسه ها خب میتونه کارو خراب میکنه. همینطوریه، واقعا همینطوریه. من میدونم فرصت نیست و شاید یه نکته دیگر هم خیلی سریع خدمتتون بگم که به همدیگه ارتباط داره. شرط چهارم فهمیدن اراده خدا اینه که ما واقعا تسلیم و وقف کامل بشیم به اراده نیکو و پسندیده و کامل خدا. در رومیان باب 12:1 میگه شما بدنهای خود را قربانی زنده مقدس و پسندیده خدا بگذرونید، یعنی تسلیم کنید. قربانی را وقتی میکردن دیگه اون حیوان اختیار دست خودش نبود، تسلیم میکردن، از پای رو میبستن و روی مذبح میذاشتن. میگه شما الان نه مثل اون حیوان بمیرید، زنده، قربانی زنده باشید ولی روی مذبح خدا، یعنی وقف و تسلیم کامل اراده خدا بشید. اگه قرار باشه ما یک دعا بکنیم، اون یک دعای ما باید این باشه: اراده تو چنان که در آسمان است بر زمین نیز کرده بشه. عیسی خداوند در کشمکش بزرگی که داشت در باغ جتسیمانی 3 بار این دعا را تکرار کرد: اگه ممکن این پیاله تلخ را بگذران، لیکن نه به خواهش من بلکه به اراده تو.
مسیحی کسی است که اراده خودش رو کنار گذاشته، وقف به اراده خداست، به اراده خدا اعتماد داره، اراده خدا رو برای زندگی خودش نیکو میدونه و هر نوع برنامه و نقشه‌ای که خدا برای او داره، چه الان بفهمه چه نفهمه، چه ظاهرا غمگین بشه چه خوشحال باشه، چه براش مبهم باشه چه روشن باشه، ولی باید بدونه که حتی قسمت‌های دردناکش خدا ارادهش خیلی نیکوست. مثلا 14 سال پیش وقتی ما مجبور شدیم در لندن بمونیم و به ایران نتونیم برگردیم، خیلی برای ما ضربه بزرگی بود، چون ما عاشق ایران بودیم و میخواستیم حتما من و نازی برگردیم به ایران. ولی وقتی شرایط به گونه‌ای شد که دیگه وارد داستان نمیشم که نتونستیم برگردیم، خب اون موقع ما خیلی دل شکسته بودیم و نمیدونستیم اراده خدا چیه و چرا خدا اینجوری خواست. ولی الان 1.5 سال که خدا به طرق مختلف داره به ما میگه که چرا 14 سال پیش من این برنامه رو داشتم برای شما، و اینقدر ما قانع شدیم، اینقدر تازه خوشحال شدیم. یعنی بازم پذیرفته بودیم اون موقع، ولی برای ما همه چیز روشن نبود. یه پذیرفتنی هست که شما میپذیرید، براتون هم روشن نیست، میگید خب دیگه ما نمیفهمیم. بعضی چیزا هم واقعا همین جوریه، هنوز هم علامت سواله برای ما تا برسیم آسمان بفهمیم. تسلیم اراده خدا میشیم در هر صورت، ولی یه چیزایی هم هست بعدن روشن میشه. تو همین دنیا مسیح به پتروس گفت کاری که الان من میکنم تو نمیدونی، ولی بعدن خواهی فهمید. پس ما در هر صورت چه بفهمیم چه نفهمیم، تسلیم اراده خدا باشیم. مثل شدرک میشک عبدنقو، وقتی که نبوکدنصر پادشاه گفت اگه جلوی تمثال من سجده نکنید شما رو در تون آتش میدادم، یه فرصت دیگه بهتون میدم، اونا گفتن ما نمی کنیم، جلوی تمثال تو سجده نمی کنیم، خدای ما که او را میپرستیم قادر ما را از تون ملتهب آتش تو برهاند، ولی اگرم نرهاند بازم ما جلوی تمثال تو سجده نکنیم. یعنی ما تسلیم کامل اراده خدا هستیم، چه برهاند چه نرهاند. خدا بخواد ما اونجا بسوزیم خاکستر بشیم بشیم، اراده خدا اینه. خدا بخواد ما را برهانه بازم تسلیم اراده خدا است. وقتی عیسی مسیح چنین وقتی را در آنها دید، اون نفر چهارم که با اونا در تون آتش ایستاد عیسی مسیح بود، در کتاب دانیال باب سوم. پس واقعا ما وقتی تسلیم اراده خدا باشیم در هر صورت میفهمیم اراده خدا به خیریت میانجامد، و در نهایت وقتی آدم نگاه میکنه به طول زندگیش میفهمه که چطور راهای خدا همه برای خیریت ما به نیکویی میانجامه. پس من واقعا میخوام به همه بیننده های عزیز توصیه کنم تسلیم کامل اراده خدا بشید. واقعا با تمام وجود و خالصانه بگید خداوندا من واقعا تعارفم نمیکنم، رو در وایسی هم ندارم با تو، تظاهرم نمی کنم، قلبا به تو میگم هر آنچه تو میخوایی من تسلیم اون هستم. اگه باید بعضی چیزا رو قربانی کنم میکنم، اگه از بعضی از سلیقه های شخصی باید بگذرم میگذرم، اگه اراده تو اینه که من بهایی بپردازم حاضرم بپردازم، اگه قصدت اینه که منو از این دنیا ببری منو شفا ندی من تسلیم اراده تو هم، اگه هم میخوای شفا بدی مفیدتر میشم من تسلیم. وقتی اینگونه باشه دیگه ما اینقدر هرس و جوش نمیخوریم، چون میدونیم در هر صورت تحت کنترل اراده خدا قرار داریم. آمین. راحت نیست واقعا این تصمیم، و میدونیم که وقتی که خودمون رو کاملا در واقع وقف این قضیه میکنیم و میخوایم خدا همه کنترل رو در زندگی بگیره دستش، خب همیشه هم شاید واقعا خوشایند نباشه. بله. مخصوصا در اولش. بله. ولی بعدش نتیجهش رو که میبینید خیلی خوب هست و لذت آور هست و احساس حتی بعضی وقتا پیروزی واقعا میکنی. من یک موعظه رو یک بار از در واقع کشیشمون شنیدم و همیشه هنوز آویزه گوشم هست، چون خیلی با من انگار این یک کلمه حرف زد. گفت بعضی وقتها
خدا اگر ازت یه چیزی رو میخواد حتی لازم نیست که بگی چرا، یعنی قرار نیست تو بگی چرا. بله. اگه اون بخواد جوابت رو میده، اگه که نه خب نمیده. بله. و بعضی وقتها باید اونقدر مطیع باشی که حتی اگه خدا جوابت رو هم نداد، همونطور که خودتون گفتین، و ولی اینقدر مطمئن باشی به خدا که واقعا الان در واقع اون بهترین رو برای تو همیشه خواسته و میخواد، هرچند تو اگر جوابت رو اون لحظه ندونی و حتی به عقل تو منطقی به نظر نیاد یا با احساسات تو درست در نیاد، ولی این قربانی رو شاید واقعا داد و مطمئنن حالا یا یک روز میفهمی یا اگه هم نفهمیدی مطمئنن بالاخره به نفعت بوده. در آسمان میفهمی. دقیقا. ممنون، مرسی بعد از بارد عزیز. خیلی مطلب به نظر من واقعا جالب و مفید و پربرکتی بود برای من میکنم. که شخصا بود و مطمئن هستم برای بیننده های عزیزمون هم بوده. ولی وقتمون تموم شد و در واقع باید بریم با پرسش هایی که عزیزان مطرح کردن برمیگردیم و دوستان عزیز از هم اکنون شما هم میتونید تلفن ها رو دست بگیرید و زنگ بزنید به استودیو و سوالاتتون رو بپرسید. با ما باشید. بودیم که با برنامه جدید و متنوع بازم بیایم و مهمون خونه هاتون بشیم. قرار هست که به هر سوالی که توی ذهنتون هست، فرقی نمیکنه، اجتماعی باشه، خونوادگی باشه و یا الهیاتی، اگر یه علامت سوال توی ذهنتون کاشته جواب بدید. بله عزیزان، همونطور که دیدید برنامه رو و در واقع این میان برنامه رو هم دیدید، میتونید شما عزیزان پیشنهاد بدید موضوعاتی رو که میخواین در نیم ساعت اول برنامه راجع بهش صحبت بشه و در طول هفته هم 24 ساعته 7 روز هفته اگر سوالی دارید میتونید مطرح کنید از طریق راه‌های ارتباطی و ما سوالات رو خواهیم داشت و در برنامه‌ها مطرح خواهیم کرد. یک موضوعی رو که فراموش کردم بگم در ارتباط با کانال تلگرام علامت سوال هست، هنوز هم دوستانی هستن که میپرسن که از چه طریقی میتونن برنامه ها رو به صورت صوتی داشته باشن و یا ویدیوها و بتونن حتی به افراد معرفی کنن. عزیزان ما کانال تلگرام داریم علامت سوال، میتونید از این طریق عضو کانال بشید و تمام برنامه رو به صورت صوتی میتونید داشته باشین، فایل صوتی که خیلی راحت دسترسی میتونید داشته باشین، هر جا که هستید بشنوید و همچنین ویدیوهای کوتاه دارین، اگه دوست دارین میتونید به دوستانتون آشناهاتون بدین و خلاصه این راه فکر میکنم خیلی مثلا برای دوستان عزیزی که ساکن ایران هستید راحت باشه برای اینکه بتونین برنامه ها رو دنبال کنید. خب بعد از ادوارد عزیز بریم سراغ اولین سوال که یکی از دوستان ما پرسیدن و گفتن که من نزدیک به 2 ساله که ایماندار شدم، از ابتدا نجواهایی رو میشنیدم که به من آدرس از کلام کتاب، از کتاب مقدس میداد و البته گاهی هم این آدرس ها اشتباه بود و همچنین 2 بار هم برای من چند کلمه اومده که یه بار در خواب یه بار هم در رویا بوده. میخوام بدونم که اینها آیا زبانها هستش یا اینکه نه و اینکه این نجواها واقعیت داره یا ذهنیت منه. بله، من ابتدا در مورد اون زبانها یه چیزی بگم بعد به این نجواها اشاره میکنم. زبانهایی که ایشون شنیدن دربارش یا خوندن که اون زبانهای روح القدسه که در کتاب اعمال رسولان میبینیم که این عطار را 120 نفر روز پنتیکاست گرفتن و بعد چند مورد دیگر هم برای دیگران پیش اومد که این را به دست آوردن، یا الان هم ممکنه این عطار را خدا به یک عده داده باشه، اینها قابل ترجمه در اینترنت و جاهای دیگه نیست. اتفاقا این دوستان اشاره کردن که من رفتم توی اینترنت بگردم که ببینم
در واقع ترجمه زبانها چی هست؟ بله نه، اینو اونجا نمیشه پیدا کرد، چون اینها زبانهایی هستند که خدا عطا میکنه و ممکن اصلا ربطی به زبانهای این دنیا نداشته باشه، ممکن هم بعضی وقتا داشته باشه، ولی ترجمه آن به وسیله همون روح القدس داده میشه. عطای ترجمه زبانها هم یه عطای دیگریه که خدا عطا میکنه، ولی خود زبانها هدفش این نیست که حتما ما بفهمیم. ما خیلی چیزا داریم که به خدا میخواییم بگیم، تمنیات قلبیمون، آرزوهامون، احساسات درونیمون که نمیتونیم با زبان مادریمون بگیم یا زبانی که میفهمیم بگیم. حتی تو روابط انسانی ما هم گاهی پیش میاد این مطلب. مثلا شما خدای نکرده یه درد بدی دارید، معمولا میگید نمیدونم به چه زبونی بگم چقدر درد دارم. یعنی واقعا کلمات پیدا نمی کنید برای توصیف اون درد. درست. یا عشق خیلی بزرگی دارید، شادی زاید الوصفی دارید، مثلا نمی دونید با چه زبانی بگید. مثلا بچه را آدم بغل میکنه وقتی باش خیلی خوشحاله، همونطور با زبون خود بچه داره باش حرف میزنه بدون اینکه این زبون اصلا مفهومی داشته باشه. درست. ولی هم بچه لذت میبره هم شما. درست. ولی اون زبون اصلا زبونی نیست که تو فرهنگ لغات باشه. میدونید؟ یا مثلا منظره میبینید که خیلی زیباست، طبیعت خیلی قشنگی، میخواهید زیبایی و عظمتون رو توصیف کنید، کلمات پیدا نمیکنید. اگه در روابط انسانی ما این وجود داره، تو رابطه ما با خدا خیلی بیشتر. ما خیلی دعاها رو به زبان عقل میکنیم، بعد میبینیم کم میاریم. اون چیزی که میخواستیم به زبان عقل بگیم گفتیم، تموم شد، حالا دیگه چیز دیگه نداریم. ولی حس میکنیم هنوز دعای ما تموم نشده، هنوز ما میخواییم بیشتر ارتباط برقرار کنیم. اینجاست که اون دنده کمکی رو میزنیم، زبانهای روح القدس میاد و به وسیله اون زبانها بقیه را، یعنی نقص اون عبادت و دعای ما رو این زبانها میپوشونه. و به این ترتیب رابطه ما با خدای رابطه خیلی وسیعتر، غنیتر و عمیقتر میشه و نتیجهش این میشه که به این وسیله ما خودمون رو داریم بنا میکنیم. و از این جهت کلام خدا میگه کسی که به زبانها سخن میگه خودش را بنا میکنه، چون به اسرار الهی سخن میگه. و کسی این عطا را از خدا بخواد و ایمان داشته باشه با غیرت که میتونه پیدا کنه، میتونه به دست بیاره. ولی دیگه برای ترجمهش احتیاج نیست به جاهای دیگه مراجعه کنه، باید واقعا از خدا بخواد که خدا برای او آشکار کنه اگه ترجمه ای داره. ولی الزاماً هم همیشه لازم نیست ترجمه بشه، چون خود همون زبانها بیان تمنیات درونیشه. اون میدونه چی داره میگه، در ذهنش میدونه، منتها کلمات در فارسی پیدا نمیشه برای اون. همون رو که در قلبش داره و در فکرش داره به زبانهای روح مثلا شفاعت میکنه، به زبانهای روح داره قربون صدقه عیسی مسیح میره، به زبانهای روح داره شادی میکنه یا شادیشو بروز میده، عشقشو خالی میکنه. ولی در مورد اون نجواها رو باید خدمتتون بگم که من به دوست عزیز میخوام توصیه کنم به طور خاص که کتاب مقدس رو خیلی خوب بخونید. واقعا کلام خدا چراغ است برای پاهای ما، نور است برای راهای ما. ما تمام چیزایی که به ما الهام میشه، نجوا میشه، اینجا نوشته شده به شریعت و شهادات کتاب مقدس توجه کنید. اگر موافق این کلام نباشند شما باور نداشته باشید. خیلی الهامات ممکنه ما بگیریم، نبوتها، که اصلا کتاب مقدس اونو تایید نکنه. پس برای اینکه ما تو هدایت خدا اشتباه نکنیم و دوست ما هم اشتباه نکنه، کلام خدا رو خیلی خوب بخونید. هیچی رو نذارید جای کتاب مقدس رو بگیره. و کتاب‌های مربوط به تفاسیر کلام خدا رو هم خوب بخونید. و اگر باز یک چیزی رو نمی‌فهمید، در مورد همون چیز به خصوص از اشخاص کارشناس، از مشاورین صد سون بپرسید. در مورد همون چیز مخصوص، نه به صورت کلی، در مورد یک چیز مشخصی که نمی‌دونید چیکار باید بکنید. خب البته اونا تجربهشون بیشتره و شما رو کمک می‌کنن، ولی الزاماً هر نجوایی که میشنوید فکر نکنید از طرف خداست. بعد حتما چک کنید، هم با کلام خدا هم با مشاورین روحانی.
تا مطمئن بشید چی درسته. درسته. ممنون، مرسی. بعد از ادوارد، یکی از دوستان از ما هم پرسیدن که در مورد عطای روح القدس و نحوه شناخت و تشخیص اونها و به طور خاص عطیه نبوت سوال کردن. گفتن که همسرم چندین باره که از طرف خداوند برای دوستان ایماندارمون پیشبینی کرده و دقیقا همون پیشبینی اتفاق افتاده و بعضی اوقات هم میگن که در واقع فلان اتفاق رو دیدم، یعنی میبینن مثلا اینکه اینجوری که گفتن، اما خودشون سعی میکنن که به اطرافیان چیزی نگن، ولی خب به خاطر اینکه چندین بار از طرف اطرافیان که پیام خدا رو بهشون رسوندن در واقع دچار بیمهری شدن، مورد بیمهری قرار گرفتن و این صحبت‌ها رو به منزله دخالت در امور خودشون تلقی کردن. حتی کسی که سالها در ایمان و خدمت در خداوند بوده در برابر پیام ایشون ناراحت شده. میگه که گفتن که همسرشون شدیداً مخالف فال و پیشگویی بوده حتی در گذشته قبل از ایمانشون و میگن که در واقع این اتفاقات، یعنی هر وقت پیش بینی کردن اتفاق افتاده، حتی خود افراد هم اعتراف کردن، ولی خب این عکس العمل هم دیده شده. شاید در واقع صحبتشون این هست که نظرتون چیه در چنین مواقعی باید چی کار بکنن و اصلا چجوری میشه تشخیص داد که واقعا این عطیه نبوت هست؟ بله، البته عطیه نبوت خودش یه بحث خیلی وسیعه که من وارد اون بشم باید خیلی طولانی صحبت کنم، ولی الزاماً همیشه نبوت به معنای پیشگویی نیست. بله. نبوت در اول قرنتیان باب 14 آیه 3 میگه خدا برای بنا و تشویق و تسلی یا حمایت کلیسا میده. اصلا کاربرد نبوت اینه که ما را، فرزندان خدا را بنا کنه در ایمانشون، اونا را تشویق کنه و باعث تقویت اونها بشه، باعث تسلی و حمایت اونها بشه. این هدف نبوت. ولی گاهی هم جنبه پیشگویی داره. بله، گاهی هم جنبه پیشگویی داره که انسان میبینه که یه اتفاقی داره میفته که خب طبیعیه باید شخص مطمئن بشه، دوباره دعا کنه. همین که بهش داده میشه یک بار اینو بلافاصله نگه، بره دوباره دعا کنه و مطمئن بشه که این از طرف خداست یا نه، و چنانچه مطمئن شد، برای اینکه دیگران فکر نکنن ایشون داره برای زندگیشون تعیین تکلیف میکنه، بره به اون شخص به خصوص بگه یک چنین مطلبی من دارم و تو دعا کن ببین تایید میشه در تو یا نه، من یک چنین چیزی در مورد تو گرفتم. حالا معمولا خب اگه واقعی بدیه که معلومه که طبیعیست که طرف ناراحت میشه، چون هیچ کی دوست نداره برای او نبوت بدی بشه، پیشگویی بدی بشه. ولی اتفاقا باید بهش بگه، منتها نه به حالت تحکم بگه، بگه من دعا کردم، چند بارم دعا کردم و این اومده، تو برو برای این موضوع دعا کن ببین برای تو هم تایید میشه. اینطوری بگه و این وقتی اینجوری میگه یه آزادی عملا به اون میده و این جلوی خیلی از ناراحتی ها رو میگیره. ضمناً کمک میکنه که اون شخص ممکنه به وسیله این نبوت که جنبه پیشگویی داره توبه کنه از یه موضوعی یا خودشو آماده کنه برای این واقعی که داره رخ میده. درست. ممکنه توبه کنه برعکسش بشه. بله. یعنی خدا رب کنه اگه بلایی میخواد بیاد به علت تنبیه، مثلا نینوا، خدا گفت که برو به مردم نینوا بگو چه روز دیگه سرنگون میشید، شما همتون زیر غضب خدا از بین خواهید رفت. اونا توبه کردن، غضب خدا برگشت. یا یک نفر پیشگویی براش میشه، میفهمه و خودشو آماده میکنه برای اون که از قبل من آماده بشم برای این مسئله. ولی اگه به این شکل بگه خیلی این مطلب ناراحتیش کمتر خواهد شد. ولی یقیناً هم اینو بدونیم که انبیای خدا هم هر پیشگویی میکردن همه با خوشحالی اونو نمیپذیرفتن. مثالشو در مورد ارمیا آوردم. بله. که اغلب وقتا
اذیتش میکردم به خاطر نبوتاش و پیشگوییاش، چون میگفتم پیشگویی بد برای ما میکنیم. ارمیا میگفت خب خدا اینو به من گفته، به خاطر گناهانتون من نمیتونم چیزی که خدا گفته نگم. حتی یه زمانی ارمیا تصمیم گرفت دیگه حرف نزنه، ولی میگفت خدا من نذاشت، گفت من تو رو مأمور کردم تو اعلام کن، چه بشنون چه نشنون تو اعلام بکن. اما ضمناً باید بدونیم که تمام پیشگویی هایم که ما میکنیم یا افرادی هم که عطای نبوت رو دارن میکنن، ممکنه همه آنها هم از خدا نباشه. یعنی هیچ وقت یک نفر این امکان را نده که چون حالا اسمش نبی در اومده پس هر چی هم که گفت عینا خواهد شد، چون قبلا مثلا 3-4 مورد شده. ما انسانیم و امکان اشتباه هست و هر کس ممکن اشتباه بکنه و گاهی هم ممکنه احساسات انسانی ما هم دخیل باشه توش. میدونید، یا اعتقادات و تفکرات ما دخیل باشه. برای همینه که ما به شخص مقابل خوبه بگیم تو هم برو دعا کن ببین تایید میشه. یا اگه فرد روحانی پیش ما هست که میدونیم شخص پخته ی اهل دعاست، به او هم بگیم که برای این موضوع دعا کنیم، ببینیم واقعا این از طرف خداست. خب طبیعیه اگه برای 2 نفر یا 3 نفر یه موضوعی تایید میشه، اعتبار صحت اون نبوت خیلی بیشتره. و برای همینه که کلام خدا میگه نبوت ها رو تشخیص بدید. درست. تا اشتباهی پیش نیاد. درسته. و اینکه قرار نیست دائما به طور مرتب برای هر موردی نبوت کرد. نه قرار نیست و ضمناً هم قرار نیست که هر کس هر نبوتی بکنه حتما درست باشه، چون درست. انسان ممکن اشتباه هم بکنه. دقیقاً. درسته. ممنون، مرسی. بعد از اتفاق عزیز یه تلفن داریم. بله. آقای حسن برای خط. حسن سلام بر شما. آقای حسن صدای منو دارید؟ صدای منو دارید شما؟ خب نه، مثل اینکه تلفن قطع شده. عذرخواهی میکنم اگر یه مقدار معطل شدید، اگر موفق شدین دوباره تماس بگیرید ممنون میشم. خب من فکر میکنم که وقت خیلی نداریم که من بخوام سوال دیگه ای رو الان بپرسم، چون نمیخوام میون صحبتاتون بخوام موزیک ویدیو رو داشته باشیم. پس بریم یه موزیک ویدیو ببینیم، یه استراحت هم شما بکنیم هم بیننده های عزیز. تعداد سوالات هم خیلی زیاده بعد از اتفاد، امیدوارم که برسیم. جدید اومده؟ بله. جواب بدیم به عزیزان. باشه، پس سعی میکنیم مختصر جواب بدیم که وقت به امید خدا حتما با ما همراه باشید. صدای ساز موجی با شکوهی و خوش همه آرامش و تسکین واسه عاشقای دلتن. و صدای ساز موجی با شکوهی و خوش همه آرامش و تسکین واسه عاشقای دلتن.
توی عطر همه گلها عاشقونه و دلاویز، منو با خودت تو بردی، منم از عشق تو لبریز. همه زیبایی دنیا گوشه ای از جلوه تو، تو فریبایی مطلق متبارک با نام تو. توی اون نقاش اعظم آفریننده ی هر رنگ، جلوگاه تو طبیعت، تو پر از نوری آهن، تو صدای ساز موجی پر شکوهی و خوش آهن، همه آرامش و تسکین واسه عاشقای دلتنگ. تو صدای ساز موجی پر شکوهی و خوش آهن، همه آرامش و تسکین واسه عاشقای دلتنگ. بله دوستان عزیز، همچنان در خدمت شما هستیم بعد از شنیدن موزیک ویدیو زیبا و با سوالات شما عزیزان. تشکر میکنم از خانم زهرا، همچنین آقای علی، آقای محسن، فرزانه عزیز، ناهید عزیز و داوود عزیز و تمام شما دوستان عزیزی که در واقع پیام هاتون رو برای ما فرستادید، پیام های تشویق آمیزتون، و از شما تشکر کردم برادر ادوار. خیلی ممنون. و من هم تشکر میکنم از اینکه شما برنامه خودتون رو دارین تماشا میکنین. خیلی سریع بریم سراغ سوال یکی از دوستان عزیزمون که از طریق تلگرام پرسیدن، گفتن که برادر ادوار در مورد داوری در کلام خدا صحبت کنین که آیا ایمانداران هم داوری میشن و شبانان نیست که آیا حساب پس خواهند داد؟ آیا حساب و وقتی میگه شبانان نیست حساب پس خواهند داد، آیا منظور همان داوری است؟ بله، اتفاقا میگه داوری از خانه خدا شروع میشه، ولی داوری برای کسانی که ایماندار واقعی هستند و نجات عیسی مسیح را به دست آوردند به معنای محکومیت و منجر شدن به غضب الهی و انداخته شدن به جهنم نیست. چون کلام خدا در این رابطه میگه هیچ قصاص نیست بر آنانی که در عیسی مسیح هستند، ولی به معنای دادن پاداشه. درست. مثلا فرض کنید خدا میخواد منو برای 1000 موعظه‌ای که کردم پاداش بده. خب حالا هر چند 1000 مثلا موعظه کردم، اینو مثال میارم، و همه اونها شاید شایسته پاداش نباشه، خدا میگه مثلا این 60-70 موعظه زیاد با روی کتاب من هماهنگ نبوده، تعلیمت کاملا صحیح نبوده، تو آتیش سوخته میشه. این 70-80 رو با یه انگیزه غلط گفتی، با تکبر گفتی و قضاوت کردی بر زندگی ایمانداران و با خشم و نفرت گفتی، خب اون هم سوخته میشه. این چندتا را برای نفس و جلال انسانی خودت گفتی، حالت تحکم داشتی و میخواستی خودت را جلال بدی، اون هم سوخته میشه. خب پس چی میمونه؟ اینجا اون چیزایی میمونه که واقعا خالص بوده، واقعی بوده، با تمام قلب بوده، برای جلال خدا بوده، موافق کلام خدا بوده و با هدایت روح القدس. خدا میگه خب اینا باقی ماند، یعنی اونا تو آشغال‌ها پاک میشه، تصفیه میشه، چیزی که باقی میمونه خالصه و با انگیزه درست خدا به اون پاداش میده. حالا پاداش ها متفاوت. داوری ایمانداران به همین شکله،
شبانان هم که حساب پس میدن برای همینه. خدا میگه ببین با این عضوت خوب رفتار نکردی، این یه پوینت از دست دادی. اون یکی به تو مراجعه کرد بهش توجه نکردی، این یکی رو اصلا ملاقات نرفتی، اون مریض بود اصلا حالش رو نپرسیدی، خدمت میتونستی بکنی نکردی. و خب این پاداشی که تو باید به عنوان شبان میگرفتی، نه به خاطر اینکه نجات را نداری، ولی این پاداشت الان خیلی کم شده. در ازای 50 سال شبانی که کردی بایستی یه تاج بزرگی میگرفتی، ولی تاجت خیلی کوچیک شده، ستارهاش خیلی کمرنگ شده. اینو مثال میارم البته. منظور این که ما باید بدونیم که میگه در داوری خدا یه چیزایی هست طلا و مروارید و سنگای گرانبهاست، یه چیزایی هست کاه و گیاه و علف. این آتیش خدا که میاد کاه و گیاه و علف رو میسوزونه، اون چیزایی که گرانبهاست و اصیل و با نیت و انگیزه خوب بوده مثل اون طلا و مروارید، اونا دیگه سوخته نمیشن، اونا میمونن. پس میگه هرچند بعضیا نجات بیابن اما از میان آتش، یعنی از انگار مثل چوب نیم سوخته هستن. حتی بعضی از ایمانداران ممکنه اینجوری باشن که اصلا هیچ پاداشی نگیرن، فقط نجات رو بیابن. ولی پاداش رو کسانی میگیرن که واقعا کاری را با تمام قلب و خالصانه برای جلال خدا انجام دادن، موافق اراده خدا. درست، ممنون، مرسی. بعد از محمد رضای عزیز هم پرسیدن که چرا عیسی مسیح هم فرزند خدا و هم پسر انسان خوانده میشه؟ بله، خب در رابطه با عیسی مسیح ما میبینیم که او دو جنبه کامل را داشت، یعنی مسیح هم اولویت کامل را داشت هم انسانیت کامل را داشت، برای اینکه هر دو رو باید می‌داشت. کاهن اعظم کسیه که رابطیست بین خدا و انسان، دست خدا رو از یک طرف میگیره، دست انسان رو از طرف دیگه میگیره و این دوتا رو به همدیگه صلح میده. میانجیه کسی که مثلا میخواد دو نفر رو که با هم قهرن آشتی بده، همین کار رو میکنه دیگه. اون میانجی میشه بین این دوتا، طرف هر دوتا را داره، نمیتونه طرف یکی رو بیشتر بگیره، یعنی هم اینو درک میکنه هم اونو، بعد هر دو رو قبولش دارن. درسته. پس باید وارد دنیای هر دوتا بشه به عنوان یک انسان، پس طرف دیگه خودش باید یک انسان فهیمتر، عالمتر، حکیمتر از در روانشناسی، محبت، حکمت برتر باشه که بتونه کاری بکنه که این دو نفر رو به همدیگه وصل کنه. مسیح میانجی ماست، کاهن اعظم ماست. برای اینکه این رابطه رو، این پل رو بین ما و خدا ایجاد کنه، بعد هم خداوند کامل باشه که بتونه این کارو بکنه و هم انسان کامل باشه که ما بتونیم اونو خوب درکش کنیم. یعنی هر دو رو باید در خودش داشته باشه. وارد دنیای ما شد، انسان کامل شد که ما انسان‌ها بتونیم بفهمیم خداوند کیه. تا او را نمیدیدیم، تا او وارد نمیشد، تا عکس العمل او را، اخلاقیات او را، برخورد او را با مسائل نمیدیدیم، از کجا میتونستیم بفهمیم خدا کیه؟ خدا واقعا خودش اومد پایین و گفت من اینم، هر کی منو دید خدا را دیده. ولی از طرف دیگه ضمن اینکه انسان کامل بود، باید در درون، در افکار، در اخلاقیات، در معنویات، در قدرت، در محبت، در قداست خدا باشه. چون اگه خداوند نبود که میتونست ناجی من باشه، مثل یه انسان بود. درست. انسان کامل، خدای کامل میشه نجات دهنده عزیز ما، مثل کاهن عزیز ما، کاهن اعظم ما در حقیقت. درست، دقیقا. ممنون، مرسی. بعد از اتباد عزیز، آقای عبدالله گفتید که گله دارید از ما چون جواب پیام شما رو ندادیم. عبدالله جان، من نمیدونم دقیقا چه پیامی بوده، میدونین که تعداد پیام ها همیشه خب زیاد هست و من شخصا تا اونجایی که واقعا پیامی به دستم رسیده، اگر سوال بوده سعی کردم حتما اونو در واقع ذخیره کنم و از معلمین عزیز بپرسم.
اگر سوال بوده پیامتون ممنون میشم که دوباره بفرستید. اگر هم موضوع دیگه بوده پس خواهشم با دوستان عزیز ما در روابط عمومی سرسام فارس میتونید در تماس باشید و با ایشون صحبت کنید. جلال عزیز هم تشکر کردن از برنامه. ممنون آقای جلال از اینکه برنامه خودتون رو تماشا میکنید و ما بریم سراغ سوال بعدی. و حیدر عزیز گفتن که در ایران گفته میشه که در کتاب مقدس اومده که احمد یا محمد می آید، آیا این واقعیت داره و راسته؟ در انجیل مستقیما چنین چیزی نیست. البته ما نمیخواییم اعانت بکنیم به دین کسی و شخصیت پیغمبر بودن یکی از این پیامبران رو لازم ادیان الهی، ولی آن چیزی که عیسی مسیح اونجا گفته در مورد روح القدس بوده حقیقتش، یعنی اینکه مسیح گفت روح القدس خواهد آمد، من میرم روح القدس را میفرستم. و دلایلی که اونجا میگه که چرا این روح القدس، میگه شما او را نمیبینید پس پیغمبری نیست که دیده بشه، نمیشناسید بعد در شما میماند و با شما خواهد بود تا به ابد. خب اینا برای انسان صادق نیست، برای پیغمبر صادق نیست. و بعد گفت او میاد مرا جلال میده، درباره من شهادت خواهد داد. و ضمناً گفت اون به شما قوت میده که شما بتونید شاهدان من بشید در تمام عالم. یعنی تماماً مشخصه که این روح القدسه. و چرا روح القدس؟ چون مسیح جسماً میرفت دیگه از اون محدوده انسانی بیرون میومد، الان به وسیله روح مقدسش در همه جا حضور داره. اگه عیسی مسیح جسماً اینجا بود ما امروز درمون میخواست بیارمش در سون اینجا پیش ما باشه، اصلا اون تعلیم بده، به سوالات دوستان اون جواب بده، از اون طرف دنیا براش پیغام میفرست دادن که بیا اینجا منتظرتیم، از همه جا همه میخواستن مسیح رو داشته باشن. ولی اون نمیتونست به صورت محدود در همه جا باشه، ولی الان که رفته روح القدس رو فرستاده که روح خودشه که در همه جا میتونه حضور داشته باشه، هر جایی که به نام او جمع بشن. بنابراین کاملا مشخصه که این اتفاق در روز پنتیکاست، یعنی 10 روز بعد از صعود مسیح و دقیقا 50 روز بعد از قیامش اتفاق افتاد. پس بنابراین دیگه بعد از اون دیگه شاگردان منتظری نبودن که کسی دیگه بیاد. میدونید، یعنی این چیزی که ما تو انجیل میبینیم اینه. حالا دوستانی که اینو میگن، ما نمیخواییم که کسی را ناراحت کنیم یا باعث بشیم کسی فکر کنه که ما مثلا توهین میکنیم، نه، ما اعتقاد داریم که بی احترامی و توهین به تمام ادیان کار درستی نیست و ما باید واقعا احترام کنیم همه را در هر عقیده‌ای که هستن. ولی چون سوال میپرسن از ما، میگم واقعا مسیح اینو گفته؟ من میگم نه. احمد یعنی تسلی دهنده، اونم به زبان عربیش به این مفهومه. و روح القدس اسم اصلیش تسلی دهنده است، پشتیبانه. و عیسی مسیح در مورد روح خدا که نامرئیه و در درون ما ساکن میشه و شاگردان همون زمان اینو گرفتن صحبت میکنه، پس هیچ اشارهی به انسان دیگه ای نمیکنه. درست. ممنون، مرسی بدایت باد عزیز از توضیحاتتون. علی جان در رابطه با فایل صوتی، من همونطور که توضیح دادم در اول برنامه، میتونید با در واقع کانال تلگرام علامت سوال رو عضو بشید و میتونید فایل های صوتی برنامه ها رو داشته باشید، همچنین در واقع برنامه هایی که بعد ادوارد هم تشریف دارن در این برنامه میتونید داشته باشید. فرصت نداریم که الان سوال دیگه بپرسم، یه استراحت خیلی کوتاه داشته باشیم، برمیگردیم و سوال بعد رو از شما خواهم پرسید. با ما باشید.
بله عزیزان، امیدوار هستم که تا اینجای برنامه رو دنبال کرده باشین و سوالاتتون جواب داده شده باشه، اما سوالات همچنان هست و من تا اونجایی که واقعا فرصت باشه از شما میپرسم. بعد از ادوارد، حمید عزیز هم سوالی پرسیدن، گفتن که دوست ایمانداری دارم، البته خودش هم در دعا هست، اما هنوز احساس حسادتی که در قبل از ایمانش نسبت به دیگران داشته الان هم همون حسادت رو داره نسبت به دیگران، و گفتن که این دوست من باید چیکار بکنه که این روح حسادت از او دور بشه. ما قبلا در مورد حسادت اینجا تو ستسوین هم صحبت کردیم، تو تلویزیون فکر کنم تو برنامه ها باشه اگه سایت رو پیگیری کنن که چطور میشه بر حسادت غالب شد. ولی من همیشه روی این موضوع فکر کردم که ما چرا باید حسادت بکنیم، در حالی که هر کدوم از ما منحصر به فرد خلق شدیم، هر کدوم از ما اصلا یه وجود استثنایی هستیم، هیچ کس مثل ما نیست و دعوت‌های ما و عطایای ما با هم فرق داره. مگه این دست من به پای من حسادت میکنه؟ مگه چشم من به گوش من حسادت میکنه؟ کار خودشو میکنم، کار خودشو میکنم و همه با هم شریکن. الان یه چکش بخوره به این پای من، این دست من خود به خود میره پایین، این پاو میگیره، ماساژش میده، ویکس میماله، فقط دست این کارو نمیکنه، چشمای من اشک میریزه، دهن من میگه آخ، خلاصه همه با هم شریکن دیگه. بنابراین چه حسادتی؟ اگه کسی واقعا خودشو در بدن عیسی مسیح میبینه و ایماندار واقعیه، ایشون باید بدونه یک عضو منحصر به فرد در بدن مسیح، یکی یه عضو دیگه است. هیچ کس در کلیسا، من در مورد ایمانداران فعلا میگم، آچار فرانسه نیست، همه کاره نیست، همه فن حریف نیست. اینکه یک نفر صاحب همه عطایا باشه چنین چیزی نیست. میگم فلانی اگه نباشه کلیسا خابیده، مرده، اصلا چنین چیزی نیست. همه ما در بدن مسیح یک عضوی هستیم، هر کس یک عضویه، بنابراین همه با هم داریم خدمت میکنیم خداوند را، هر کس در جای خودش. دلست. چرا باید ما حسادت کنیم؟ چرا من باید بخوام شخص دیگه ای باشم؟ وقتی من راضی نیستم از اونی که هستم و در اونی که هستم رشد نمی کنم، مجبورم که به افراد دیگه حسادت، همون چیزی که در مورد هدایت خدا گفتیم اینه. که مقایسه میکنیم دائم خودمون رو. این مقایسه ها سبب حسادت میشه. البته راههای دیگه ای وجود داره برای غلبه بر حسادت، منتها من این چیزی رو که عرض کردم شخصا منو خیلی کمک کرده. من واقعا خیلی خوشحالم که ادوارد هستم و هیچ کس دیگه نیستم و از هیچ کس دیگه هم تقلید نمیخوام بکنم. هیچ وقت هم آرزو نه، قبلا داشتم ها، ولی الان هیچ وقت آرزو نمیکنم کس دیگه ای باشم. من میگم از دیگران یاد میگیرم چیزای خوبی که دارن، ولی هویت من، دعوت من و شخصیت من همون ادوارده. من برخلاف خلقت خدا نمیخوام عمل کنم. خدا منو ادوارد خلق کرده، در همون جایی که خلق کرده، همون جایی که گذاشته امینم و در همون خدمت وفادارانه دنبال میکنم. خدا رو شکر میکنم برای دیگران، ولی هیچ وقت ارث نمیخورم چرا مثلا من فلان کس نیستم و ادوارد خلق شدم. بله دقیقا. بعد از یه سرود پرستشی هست به زبان انگلیسی، من خیلی اینو دوست دارم، ترجمهش اینجوریه که میگه که هیچ کس به اندازه تو عاشق من نیست و من و هیچ کس مثل من خاص و منحصر به فرد در چشمان تو نیست. خیلی قشنگه وقتی اینو میخونی، و میگم به زبان انگلیسی هست، ولی اینکه هر کدوم از ما، یعنی هیچ کس به اندازه من در چشمان خدا و مثلا منحصر به فرد نیست، سالی نیست، یا مثلا یا فرزند بله. ادوارد نیست، یه شخص دیگه، همه ما خاص هستیم بله. در چشم خداوند، و خداوند واقعا همونطور ما رو دوست داره. این خیلی قشنگه که ما همیشه به یاد بیاریم، و این مسلما باعث میشه که دیگه به کسی حسادت نکنیم. آمین. و نخواهیم که جای کس دیگه باشیم. دانیال عزیز هم سوالی پرسیدن، گفتن که توصیه شما نسبت به کسانی که تا در زندگی مشکل سختی براشون پیش میاد یا شکستی میخورن یا جواب دعاشون رو نمیگیرن، به وجود خدا شک میکنن چی هست؟
خب متاسفانه خیلی ها در این طور وقتا بیاد خدا هستند و طبیعیه که این روش رو هم خدا گاهی به کار میبره، که برای همینه که میگیم سختی ها و مصیبت ها چیز بدی نیستن، چون خیلی از وقتا همون ها باعث شکستگی بیشتر ما میشن، ما رو فروتن میکنن، نیاز ما رو به خدا نشون میدن و باعث میشن که ما به سوی خدا بازگشت کنیم. طبیعت انسان ها اکثرا به این گونه است که تا زمانی که در راحتی و رفاه و سلامتی و موفقیت هستن خدا رو زیاد به یاد نمیارن، ولی وقتی که میافتن توی مشکل خیلی سخت اون موقع به یاد خدا میافتن. قوم بنی اسرائیل هم همینجوری بودن، ولی البته الزاماً این به معنای نیست که حتما اونا در اون مصیبت که به یاد خدا میافتن چیز عمیقی باشه. ممکن از اون مصیبت بیان بیرون، خدا شفا بده یا معجزه بکنه، بازم برگردن به همون راه اولش و فراموش کنن، چنان که قوم بنی اسرائیل میکردن و زمان عیسی مسیح هم مردم این همه معجزه دیدن و شفا دیدن، گفتن مصلوبش کن. همونا گفتن. پس بنابراین انسان نمک نشناسه و بیوفاست به طور کلی، اینه وضعیت طبیعت انسان. اما خدا رو شکر که هستن کسانی هم که نه در موقع مصیبت ها عمیقا بیدار میشن، وقتی هم از مصیبت میان بیرون دوباره شناخت عمیق دارن از خدا. ولی الزاماً برای شناخت خدا لازم نیست ما تو مصیبت بیفتیم. ما اون چیزی که باعث میشه خدا رو بشناسیم در وهله اول ملاقات با خود اوست. برادر و خواهر من، اگه در مصیبت هم نیستی الان، شما نیاز داری که با خدا ملاقات کنی و محبت خدا شما رو به توبه بیاره و زندگیتون رو عوض کنه. که وقتی هم در مصیبت میفتید، همون خدایی که در غیر مصیبت او را صدا میکردید به سراغ شما بیاد. پس الزاماً انگیزه مصیبت انگیزه درستی نیست برای شناخت خدا. یعنی من خدا رو میپرستم نه به خاطر اینکه محتاج خدام در وهله اول، به خاطر اینکه مشتاق خودم. اگه فقط احتیاج باشه، احتیاج من که رب شد، دوباره فیلم هوای هندوستان رو میکنه. ولی وقتی اشتیاق باشه، عشق باشه، چه در مصیبت چه غیر مصیبت، من مخلص خودم، چون خدا رو برای وجود خودش دوست دارم. پس انگیزه اصلی باید عشق واقعی به خدا باشه. ممنون، مرسی. بعد از اتفاق احمد رضای عزیز هم پرسیدن که اگه میشه در ارتباط با اول تیموتائوس فصل 2 آیه 9 تا 10 توضیح بدید. چقدر ما وقت داریم برای این کار؟ اگه بله بله 6 دقیقه تقریبا. خیلی کوتاه من بگم، صحبت اینه که میگه پولس رسول میگه و نیز خواهانم که زنان پوششی شایسته بر تن کنن، از ترجمه اداره میخونم، خیشتن رو به نجابت و متانت بیارایند، نه به گیسوان بافته یا طلا و مروارید یا جامه‌های فاخر، بلکه به زیور اعمال نیکو آراسته باشند، چنان که شایسته زنانی هست که مدعی خداپرستی‌ان. عرض کنم اولا من خیلی چیز کلی بگم در مورد فرهنگ زمان کتاب مقدس در مورد مسائل ظاهری. مسائل ظاهری و پوشش و لباس همیشه در فرهنگ‌های مختلف و زمان‌های مختلف و بین ملل مختلف متفاوت. مثلا آفریقایی‌ها چی می‌پوشن؟ اونایی که در مناطق خیلی گرمسیر هستن، غیر از یه ببخشی شورت کوچیک دیگه اصلا چیز دیگه‌ای نیست رو تنشون. ولی همون هم خیلی خداپرست واقعی هم، ولی در همون لختیشون فرهنگشون اینجوریه و از اولش هم اینطوری بار اومدن. ولی خب همین رو شما برید تو عربستان نگاه کنید، میبینید خب برای اونا چقدر این سنگینه که بخوان اینو باور داشته باشن. اصلا برای اونا عادیه، هیچ کس اونجا نیست که مثلا کسی رو با چشم بد نگاه کنه، چون اصلا از اولش هم بزرگ شدن همینطوری بزرگ شدن. بنابراین این فرق میکنه که کتاب مقدس یک مدل و سایز و روشی برای مسائل ظاهری برای همه فرهنگ ها و ملت ها و مدل ها گفته باشه. کتاب مقدس خیلی چیز کلی میگه، میگه شما آنچه که میپوشید تحریک کننده نباشه.
باعث نشه که شما به این وسیله بخواید که دیگران را از نظر جسمی به سمت خودتون تحریک کنید یا شهوت اونها را جذب کنید، یا عمدن این لباس رو پوشیدید که بخواید که افراد دیگر را به لغزش بکشونید. خب این کار غلطیه، ولی طبیعیه که بعضی از افرادی که میخوان لغزش بخورن، چه شخص با لباس 100% پوشیده باشه چه غیر پوشیده باشه، بازم لغزش خودشون میخوره و به چشم ناپاک نگاه میکنه به کسی. یعنی کسی که این کاره باشه و این تیپی باشه در هر شرایطی هست. بله، تازه میره تو اینترنت پیدا میکنه اون اشخاصی را که باید پیدا کنه. درست. و دنبال برنامه‌های قوی خودش خواهد بود. آدم درونش باید پاک بشه، فکرش باید پاک بشه، ولی فرهنگ اون زمان این بود که یک عده‌ای، پولس میگه که اگه میخوان از این طریقا به شکل بی‌حیاگونه و به شکل غیر نجیب ظاهر بشن و باعث بشن که افرادی لغزش بخورن، از مسیر قداست دور بشن، اینها این کارو نکنند. اینا همینطور که قلبشون عوض شده طوری عمل کنن که نشون بدن ظاهرشون هم 100% مثل ظاهر دیگران نیست. ولی خب اون زمان در نظر بگیریم فرهنگا فرق، مثلا در اول قرنتیان میگه که هر کسی موی دراز داره خیلی خوبه و کسی که موهاشو کوتاه میکنه اون براش ننگه. چرا اینو میگه؟ مثلا خب یه مسئله ظاهری داره میگه، برای اینکه اون زمان زنهای روسپی موهاشونو کوتاه میکردن. بله. و پولس میگه که بهتره که شما برای اینکه با غیر روسپیا تفاوت داشته باشید، شما رو با اونا قاطی نکنن، موهاتون رو دراز نگه دارید. در فرهنگ قرنتوس این مسئله بود، ولی این با هم معنا نیست که الان خانوما اصلا موهاشون رو کوتاه نکن. کدوم یکی از خانومای مسیحی الان کوتاه نمی کن؟ آیا واقعا این یه اصلیه برای همه جا؟ یا میگه مثلا روسری بذارن. چرا؟ چون وقتی یک نفر روسری میذاشت یعنی شوهردار بود، کس دیگه نیاد دنبالش. فرهنگ اون زمان اینو میگفت که یعنی اینکه این یه آقایی بالای سرش هست، این روسری علامت اونه. درست. ولی الان مگه روسری علامت اینه؟ نه، نه علامت این نیست که. بنابراین باید در نظر گرفت کتاب مقدس نیامده یه چیز مدل مشخص و ثابتی رو بگه که بگه اینه سایز و مدل، ولی کلی میگه نجابت و حیا را و قداست را در پوششتون هم رعایت کنید. بله، مرسی، ممنون. بعد از البته این جزء سوالاتیه که خب همیشه به عناوین متفاوت پرسیده میشه، بعضی وقتها حتی حالا تفسیرهای اشتباه همونطور که شما گفتید کرده میشه در رابطه باهاش، و ولی خب خیلی خوبه که دقیقا همونطور که شما گفتید بدونیم که فرهنگ اون زمان یا در واقع نوع پوشش اون زمان چجوری بوده، فرهنگ الان هر ملیتی همونطور که شما گفتین فرهنگ متفاوتی داره. خب من میگم بارها و بارها گفتم از کلیسایی میام که خب ایرانی نبوده و از فرهنگی میان که خیلی چیزها براشون راحت هست، ملل مختلف هم دقیقاً هست و خیلی راحتن توی یه سری مسائل و واقعا اشتباه گرفته نمیشه اون قضایی ها، چون توی فرهنگشون و دقیقاً و قضاوت هم نمیشه در رابطه باشون. ولی خب متاسفانه من فکر میکنم یه خورده مخصوصا ما چون از پیش زمینه حالا حتی اسلام خیلی ها میان توی در واقع ایران، یه خورده هنوز یه سری تعصباتی هست. بله. که فکر میکنن که باید حتما اگر یه نفر مذهبی شد کاملا مثل گذشته باشه، در صورتی که همونطور که شما گفتید باید تعادل اصل تعادل را رعایت کرد. بله. و این اصل تعادل را هم بذاریم به عهده روح القدس که اون شخص رو یاد بده. دقیقا، آمین. من واقعا عذرخواهی میکنم از دوستان عزیزی که سوالاتتون رو فرستادید و متاسفانه فرصت نشد که برسیم به اونها. عاطفه عزیز سوال شما رو گرفتم، سارا جان از تهران، عذرای عزیز از تهران و فرزانه جان، مریم جان، بیننده عزیزی که سوالتون رو پرسیدید، باز بیننده که اسمتون رو نگفتید، نگار جان، مریم و
بهاره عزیز، تک تک شما عزیزان زحمت کشیدید، سوالاتتون رو فرستادین، خسرو جان که تماس گرفتین ولی متاسفانه فرصت نیست که بتونیم جوابگو باشیم، ممنون، تشکر، و حتما سوالات شما عزیزان جمع‌آوری خواهد شد در برنامه‌های آینده، حتما سعی می‌کنیم که پاسخگو باشیم چون همونطور که می‌دونی تعداد سوالات زیاد بود. ممنون، تشکر بعد ادوارد عزیز، اما وقت دعا هست. بله. بریم سریع میان برنامه خیلی کوتاه ببینیم، برمیگردیم و با هم در دعا خواهیم بود. ای پدر ما که در آسمانی، نام تو مقدس باد، پادشاهی تو بیاید، اراده تو چنان که در آسمان انجام می شود بر زمین نیز به انجام رسد، نان روزانه ما را امروز به ما عطا فرما و قرضهای ما را ببخش چنان که ما نیز قرضداران خود را می بخشیم، و ما را در آزمایش میاور، بلکه از آن شریر رهای مانده، زیرا پادشاهی و قدرت و جلال تا ابدالآباد از آن توست. آمین. خیلی سریع من درخواست های دعا رو میخونم. حمید عزیز خواستن دعا بشه برای ازدواجشون و فاطمه در اراده خداوند، حمید و فاطمه در اراده خداوند، بیننده برای شفای خانمشون، خانم نیمتاج و تومور ریهشون، علی از ایران برای آزادی از ترسهاش، حمید برای نجات مشتبه از دام اعتیاد، دانیال برای شفای چشمان حمید، فرزانه برای پرونده پناهندگیشون، مریم برای پسرشون و برکات مالی، ترگل برای شفای جانای دو ساله که مشکل گوارشی داره، و ترگل عزیز برای 22 نفر از زوجهای عزیز خواستن دعا بشه، اسامیشون رو گفتن ولی فرصت نیست، خداوند اسامی این عزیزان رو میدونه. بعد ادوارد اگه لطف کنیم برای این عزیزان در دعا باشین ممنون میشم. خداوندا تو از تمام نیازها باخبری، تو یک کلمه میگفتی و انجام میشد، و ما میدونیم که زمان برای تو اصلا مطرح نیست، تو میتونی با دو کلمه بیماران را شفا بدی که مریضن در این لیستی که خونده شد، گره ازدواج را باز کنی، تو میتونی مشکل کاری و مالی افراد را که جزء این لیست بودن حل کنی، مسئله اقامت را تو میتونی معجزه کنی. ما میپذیریم ای خداوند که تو خدای معجزات هستی، خدای شفا دهنده، خدای رهاننده هستی، به فیض تو، به قوت تو اعتماد میکنیم و دعا میکنیم دستت رو دراز کن و روی دونه به دونه از این کسانی که درخواست دعا کردن قرار بده و عمل خودت را در زندگی آنها به ظهور بیار، معجزه خودت را در زندگی آنها انجام بده، با شادی، با شکرگزاری، با ایمان و اعتماد به قدرت نام عیسی مسیح دعا کردیم. آمین. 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 خیلی ممنون و تشکر بعد ادوارد عزیز از حضورتون در برنامه. مرسی و تشکر از شما. خواهش میکنم و ممنون و تشکر از شما دوستان عزیز. تکرار برنامه امشب رو میتونید روز پنجشنبه ساعت 3 بامداد و همچنین شنبه 10 صبح به وقت ایران تماشا کنید. تکرار برنامه رو که از این طریق میتونید ببینید، اما ضبط شده برنامه رو بر روی فیسبوک علامت سوال میتونید تماشا کنید. فراموش نکنید در طول هفته میتونید سوالاتتون رو برای ما بفرستید. همچنین اگر موضوع خاصی رو میخواین در نیم ساعت اول صحبت بشه، کانال تلگرام علامت سوال رو هم فراموش نکنید. عزیزان، برای دوستانی که مشتاق دیدار کشیش کیوان هستید، خدمتتون این مژده رو بدم که هفته آینده این عزیز هم، کشیش کیوان عزیز، مهمان برنامه‌مون خواهند بود. اگر شما هم سوالی دارین از ایشون برای ما بفرستید. شبتون بخیر باشه و خدا نگهدارتون. خدا نگهدارتون.